بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث ایمانی در خدمتتان می باشم. مباحثی که اختصاص داده شده به معجزات پیامبر علیه السلام، مسائلی که و یا موضوعاتی که اختصاص داده شده به ایمان به معجزاتی که برای پیامبرمان علیه السلام اتفاق افتاده، چرا که ایمان به این معجزات مهم است. یکی از ارکان مهم ایمان این است که ما به این معجزاتی که برای پیامبر علیه السلام چه در قرآن کریم و چه در سنت صحیح نبوی ثابت شده است ایمان بیاوریم. پس ایمان به معجزات یکی از ارکان مهم نزد هر فرد مؤمنی می باشد و با ایمان یک فرد مؤمن به معجزات، به معجزاتی که برای پیامبر علیه السلام اتفاق افتاده است، یک فرد مؤمن ایمان نزد خودش بالا میبرد. یعنی با ایمان به این معجزات ایمان نزد یک فرد مؤمن افزوده می شود. لیزدادوا ایمانا مع ایمانهم. الله ذوالجلال این را میفرماید. چه چیزی باعث می شود که ایمان نزد یک فرد افزوده شود؟ با در واقع ایمانش به اون ضروریاتی که در دین مبین اسلام عنوان شده‌اند، ایمانش به اون ارکان و اون در واقع اصول و رکیزه هایی که در دین مبین اسلام به عنوان واجبات عنوان شده است. هر چقدر که انسان مؤمن خودش را به این فضایل نزدیکتر کند، بر ایمانش افزوده می شود. هر چقدر که این انسان مؤمن حلال و حرام را رعایت کند، بر ایمانش افزوده می شود. هر چقدر که این انسان مؤمن در واقع از دایره منکرات فاصله بگیرد، به ایمانش افزوده می شود. پس هر عمل خیری، هر عمل نیکی و هر طاعتی، هر عبادتی که این فرد مؤمن انجام دهد، در پرونده اعمالش ضبط و قید می شود. و اینجاست که الله ذوالجلال می فرماید لیزدادوا ایمانا مع ایمانهم. پس با برداشت از این آیه و با توجه به این آیه کریمه این است که ایمان کم و زیاد می شود. حال در چه وضعیتی ایمان نزد یک فرد مؤمن افزوده می شود و در چه وضعیتی و در چه حالات ایمان نزد یک فرد مؤمن کاسته می شود؟ روشن است. چقدر واضح و روشن است. چرا که دین اسلام دین زیبایی هاست. دین اسلام دین خوبی ها و پاکی هاست. اسلام دینی است که فقط پاکی ها قبول دارد و میپذیرد و به اون تشویق و ترغیب میکند. ان الله طیب لا یقبل الا طیبا، ان الله جمیل و یحب الجمال. الله ذوالجلال پاک است، جز پاکی ها دوست ندارد. الله ذوالجلال زیباست، جز زیبایی ها دوست ندارد. پس توجه بفرمایید که دین مبین اسلام دین پاکی هاست. حال این فرد مؤمن هر چقدر که خودش را به دایره پاکی ها، زیبایی ها، خوبی ها نزدیکتر کند، بر ایمانش افزوده می شود. چرا که دین اسلام دین پاکی است. الله ذوالجلال به پاکی ها دعوت می کند. پیغمبرش علیه السلام به زیبایی ها دعوت می کند. پس اینجاست که هر چقدر این انسان مؤمن خودش را به دایره زیبایی ها نزدیکتر کند، موفقتر خواهد شد. هر چقدر خودش را به دایره زیبایی ها نزدیکتر کند،
این است که بر ایمانش افزوده می شود. در مقابل اینجاست که چنان که یک مسلمانی به این زیبایی ها، به این پاکی ها، به این خوبی ها، به این اوامری که از جانب الله و رسولش صادر شده است پشت کند، این اوامر و نواهی نادیده بگیرد و خودش را به سمت و سوی زشتی ها و بدی ها ببرد، اینجاست که این انسان کم کم از دایره ایمان فاصله میگیرد، بین خودش و بین این ایمان یک در واقع پرده حائلی ایجاد می شود، یک شکافی صورت می شود، ایجاد می شود و کم کم اینجاست که با فاصله گرفتن از دایره ایمان این فرد مسلمان متاسفانه از دایره ایمان که کنار کشید، ایمانش هم ضعیفتر خواهد شد و هر چقدر که این انسان خودش را به سمت زشتی ها ببرد، حلال و حرام رعایت نکند، اینجاست که ایمانش کاسته می شود و با کاسته شدن ایمان نزد یک فرد مسلمان، اینجاست که کم کم این شیطان، این ابلیس لعین بر او چیره خواهد شد، مسلط خواهد شد و برای او هزاران وسوسه ایجاد خواهد کرد. ضمن اینکه این انسان فاصله گرفته و بین خودش و بین ایمان یک حاجزی قرار داده است، روز به روز هم با چیره شدن شیطان بر او دیگر فاصلش، شکافش بیشتر خواهد شد و اینجاست که در نتیجه ایمان هم کاسته می شود. پس اینجاست که به عنوان یک قاعده برای خودمون در نظر بگیریم، ایمان افزوده می شود، کاسته می شود با تلاوت قرآن، با صدقه، با انجام انواع و اقسام طاعت ها، با رعایت حلال و حرام، با در واقع رعایت اون رکیزه هایی که برای یک فرد مؤمن در دین مبین اسلام عنوان شده است. اینجاست که این انسان به ایمان نزدیکتر می شود و ایمان خودش بالاتر می برد و در نتیجه رستگاری و خوشبختی دنیا و آخرت از آن خود خواهد کرد و در نتیجه در مقابل این است که زمانی که یک فرد مسلمان بیاید و از قرآن فاصله بگیرد، به صدقه دادن اهمیت ندهد، به پدر و مادر احترام نگذارد، به اهل و فامیل و صله رحم نداشته باشد، به همسایه ها آزار و اذیت برساند، حقوق مسلمانی، حقوق شهروندی رعایت نکند، به طور عموم چنان که این حقوقی که در اسلام به عنوان زیبایی عنوان شده است رعایت نکند، اینجاست که ایمان نزد این فرد کاسته می شود، کم رنگ می شود و ممکن است چنین پیشرفت کند که در نهایت العیاذ بالله ایمان بیرنگ شود، کلا ایمان از این فرد سلب شود. چرا که در روایت هایی داریم زمانی که یک فرد مسلمان مرتکب فاحشه‌ای می شود، مرتکب گناهی می شود، انواع و اقسام این گناهان کبیره، اینجاست که بنا به اون معنای حدیث نبوی این است که در اون وقتی که این انسان مسلمان مرتکب کبیره می شود، ایمان از او برداشته می شود، ایمان از او جدا می شود تا اینکه این شخص یا اینکه منتهی شود یا اینکه بعد بازگردد و ایمان به او برگردد. پس اینجاست که با مرتکب شدن یک گناه کبیره ایمان از او جدا می شود. امر بسیار مهمی است. به عنوان مثال لا یزنی الزانی حین یزنی و هو مؤمن، و این صدق میکند در تمام موارد گناهان کبیره. زمانی که یک انسان مؤمن مرتکب فاحشی می شود، این است که بنا به این حدیث نبوی این انسان ایمان از او برچیده می شود، ایمان از او برداشته می شود
چرا که چنان که ایمانی بود این شخص مرتکب این گناه کبیره نمیشد. پس اینجاست که با مرتکب شدن گناهان کبیره و با اصرار بر گناهان صغیره این است که ایمان نزد یک فرد مؤمن کمرنگ می شود و در نهایت در واقع چه کسی به قول معروف چوبش می خورد؟ چه کسی این ضرر و زیانش می بیند؟ همین خود انسان. الله ذوالجلال بخشنده و مهربان است. چه این همه بندگان، چند میلیارد انسانی که بر این کره خاکی زندگی می کنند ایمان بیاورند به ملک و پادشاهی الله ذوالجلال، چیزی افزوده نمی شود. و چه این هم چند میلیارد آدم همه اهل گناه باشند ایمان نیاورند، چیزی از پادشاهی الله ذوالجلال هم کاسته نمی شود. اما این الله ذوالجلال از روی مهربانیش و رحمتش به بندگانش در طول تاریخ بشریت افرادی فرستاده است به عنوان پیامبر، به عنوان رسول. حال اینها برای چه آمدند؟ به چه چیزی مکلف شدند؟ تکلیفشان این است که شما بروید برای قومتان، برای ملتتان، برای کشورتان اونها را دعوت کنید، به اونها بگویید که به اونها را بگویید و معرفی کنید که این زیباست و این زشت است، این گناه است و این حلال و مباح است. به اونها بگویید که پرستش یک بت، یک جماد، یک نبات، هر چیزی که باشد این لایق نیست. شما کسی باید پرستش کنید که شما را از عدم و نیستی به وجود آورده است. پس اینجاست که در نهایت الله ذوالجلال از روی مهربانیش به مخلوقات خودش این همه پیامبر فرستاده است تا این که مردم راهنمایی و ارشاد کنند که این مردم بازگردند و خوبی ها و زیبایی ها انجام دهند، بازگردند به صفات و خصوصیات زیبا، تا اینکه این مردم از زشتی ها منتهی شوند. از این بابت که الله ذوالجلال دوست دارد که همه بندگانش ایمان بیاورند. توجه فرمایید، این یکی از در واقع انواع و اقسام هدایت های الله ذوالجلال است. اینجاست که الله ذوالجلال دوست دارد برای بندگانش که همه ایمان بیاورند. الان این بندگان در واقع استجابت کنند، ایمان بیاورند یا ایمان نیاورند، ایمان برای اونها تحقق یابد یا تحقق نیابد. اما اینجاست که الله ذوالجلال این را دوست دارد که تمام بندگانش خوشبخت شوند، سعادتمند شوند. و اینجاست که الله ذوالجلال بندگان خودش افرادی با اراده، با اختیار قرار داده است. یعنی یک فرد اراده و اختیار از او سلب نشده است. ان هدیناه السبیل اما شاکرا و اما کفورا ان هدیناه النجدین. الله ذوالجلال راه از چاه برای این بنده خودش مشخص نموده است. به بندگانش چنین فرموده است که اگر این راه در این راه گام بردارید، این راه سپری کنید، طی کنید، خوشبخت خواهید شد. و اگر این راه بروید، این راه شما را به هلاکت و شقاوت میرساند. پس اینجاست که الله ذوالجلال بندگان خودش راهنمایی و ارشاد فرموده و دوست دارد که ایمان بیاورند. و اینجاست که الله ذوالجلال به همان گونه که دوست دارد ایمان بندگانش ایمان بیاورند، یعنی اینکه برای اونها خوشبختی میخواهد. حال اونها در واقع با اراده و با اختیار هم قرار داده است
و اختیار دست خود انسان است. اما متاسفانه اینجاست که بعضی از این بندگان، بعضی از این انسانها از دایره زیبایی ها و خوبی ها فاصله میگیرند. بعضی از این افراد متاسفانه مثل این که در واقع العیاذ بالله به قرآن کریم و سنت نبوی پشت میکنند، برخلاف فرمایشات ربانی و نبوی گام بر میدارند. این یعنی خواسته یا ناخواسته این بنده در واقع به فرمایشات الله و رسولش پشت میکند، از اونها قبول نمی کند. و اینجاست که همین امر مهم، هرچند که این انسان مسلمانی است، مسلمان زاده است و ادعا دارد حتی که من مسلمانم، مؤمنم و ممکن است حتی ایمان هم داشته باشد به این، در واقع ایمانی داشته باشد به ارکان اسلام و غیره، به همه هم اعتراف می کند، اما در باب عمل صفر می باشد. پس اینجاست که ایمان تنها ادعا و صرف قول و صرف ادعا نیست. ایمان ضمن این که ادعا داریم و اون را در واقع بر زبان جاری میکنیم و میگوییم که ما مؤمنیم، بایستی عملا هم ثابت شود. شخصی نمیتواند بگوید که من بله انسان مسلمانی هستم و نماز هم قبول دارم، اما یک فریضه‌ای هم در پرونده اعمالش ثبت نشود. و یا اینکه بگوید که بله نماز به عنوان یک رکنی از ارکان بزرگ اسلام می باشد، اما در نماز خواندنش کسالتی به خرج دهد، یک وقتی بخواند و یک وقتی فوت شود. همین کسالت در نمازها یعنی اینکه ایمان نزد این فرد کاسته می شود. توجه فرمایید، اینجاست که مواظبت بر ارکان اسلام که بعد از شهادتین نماز می باشد، روزه می باشد، زکات می باشد، حج می باشد و مهمترین این ارکان نماز می باشد که تحت هیچ شرطی از شرایطی چه ساقط نمی شود. اما ممکن است مسلمانی باشد اهل ثروت نباشد، خب فرضیت زکات در مورد او ساقط می شود. مسلمانی باشد که در واقع به لحاظ مادی ضعیف باشد، حجی بر او واجب نمی شود. حجی که در طول عمر یک بار بر مسلمان واجب می شود، اینجا هم باز هم این حج ساقط می شود. و باز هم در واقع روزه ماه مبارک رمضان که در سال یک ماه هم واجب شده است، ممکن است یک شخصی هم بیمار باشد، به جای اون منتقل می شود به کفاره. اما در مورد نماز به هیچ وجه، چنانکه شخص بیماری تا زمانی که حواسی داشته باشد، هوشش کار می کند، مکلف است، نمی تواند فدیه‌ای بدهد به جای نمازش، نمی تواند کفاره‌ای بدهد، نمی شود هم در واقع وارثان اون یا اهل فامیل او هم به جای او چه نماز بخوانند. پس اینجاست که اهمیت دادن به این ارکان اسلام و به ویژه رکن مهم نماز انسان مسلمان را به دایره ایمان نزدیکتر می کند و اینجاست که ایمان نزد این فرد افزوده می شود و چنان که به این ارکان اسلام در مورد ادای اونها سهل انگاری کرده باشد و به ویژه نماز، اینجاست که این انسان نزد او ایمان روز به روز هم العیاذ بالله چه کاسته می شود. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.